خوش آمدین دوست عزیز به ادامه درس های قبلی سیول تریدی که درس 21 ما میشه. میرزا ابراهیمی هستم با یکی دیگر از ویدیوهای اساسی و کاربردی سیول تریدی که دیزاین هندسی یک سرگ همراه شما دوست عزیز پیش میبریم. اگر ویدیوهای قبلی ما رو تا به حال مشاهده نکردین مشاهده بکنین، لایک بکنین، کامنت بگذارین و همراه دوستایتان شریک بسازین و کل مفاهیم اساسی را یاد بگیرید. در ویدیو میپردازیم به ادامه بحث قبلی ما که خود ورتیکال جیومتری یا ایجاد گولایه ها به این شکل بود که امروز میخوایم ایجاد یک گولایه را به طریقه دیگر برای شما دوست عزیز معرفی بکنیم. گولایه هایی که شما مشاهده میکنین توسط خود پروژکت لاین ما ایجاد شدن که پروژکت لاین هر قسمتی که یک بار کلیک کردیم یک تا گولایه به این شکل ایجاد شد. حال بدون ای که ما پروژکت لاین ایجاد بکنیم چطور میتونیم یک گولایه یا یک کرو عمودی را ایجاد بکنیم؟ برای این کار دوستای عزیز بیاین خود پروژکت لاین خود انتخاب میکنیم، رایت کلیک میریم بالای ادیت پروفایل جیومتری. بالا از کلیک میکنیم دوست عزیز این مینویی که برای ما باز میشه در این قسمت شما ببینین داریم انزرت پی وی آی. بالا از این کلیک بکنین میایم در یک ساحه مشخصی که ما شما میخوایم کرو خود ایجاد بکنیم یک کلیک میکنیم. ما در قسمت یک کلیک میکنم و میگم انتر. ببینین که کرو ما شما ایجاد شد به این شکل میباشه که میتونیم میره ادیت بکنیم. بین از این قسمت علامت آرک که میبینین بالای فلشکش کلیک بکنین مینو باز میشه براتون و به قسمت پایین فری ورتیکال کرو داریم. بالا از کلیک بکنین بیایم به این قسمت پروژکت لاین کلیک میکنیم و همچنان به این طرف پروژکت لاین خود کلیک میکنیم و حال میایم کلیک سوم خود بالای لاین سرخ میکنیم که عمودی است. بعدا ماوس خود حرکت میدیم. شما مشاهده بکنین ما ماوس خود که حرکت میدیم دو تا دایره به دو طرف حرکت میکنه، یعنی مشخص کننده طول کرو یا گولایه ما شماست. بین هر قدر میخواستین برش طول بدین. فرض مثال من در این قسمت کلیک میکنم ببینین که ایجاد میشه به اینمی اساس یک گولایه یا یک کرو با اون مشخصاتی که ما شما از قبل برش تعیین کرده بودیم یا برای اینی کروهای خود تعیین کرده بودیم با اون مشخصات همراهتان ایجاد میشه. دوباره پروژکت لاین خود انتخاب میکنیم، رایت کلیک میایم بالای ادیت پروفایل جیومتری. در این قسمت دوستان عزیز شما ببینین پروفایل گرید ویو داریم. این کلیک بکنین تمام راپور یا گزارشی از کروهای شما یا گولایه های شما که ایجاد کردین به این شکل براتون لیست میشه که این را میتونین کپی بگیرین در اکسل ببرین یا هر جای دیگه با عنوان یک گزارش این را ذخیره بسازین که فعلا میره ذخیره نمیکنم و از این گپ میبریم. دوباره میایم بالای خود پروژکت لاین کلیک میکنیم، رایت کلیک میریم بالای ادیت پروفایل استایل. میخوایم که خود پروژکت لاین خود یک ذره استایلایش تغییر بدیم. اول لیرش از لاین است که ما در این قسمت میگیم که خود لیر اونمون لاین ما رنگش زرد باشه و همچنان از قسمت لاین ویت کلیک بکنین یک ذره ضخامت هم میتیم برش میگیم حدود یک 30 میلیمتر ضخامت داشته باشه. اوکی کلیک و این رو اپلای میکنیم. شما ببینید که رنگش مکمل زرد میشه برای ما شما. بالای سرکیولار کرو این را اگر رنگش تغییر بدیم در ساحه ما شما سرکیولار شاید وجود نداشته باشه. سیمتریک پروبابل بالا از کلیک میکنیم میگیم این رنگش سرخ باشه و همچنان لایت تایپش میگیم یک 30 میلیمتر ضخامت هم داشته باشه. 30 میلیمتر ضخامت برش ایجاد کردیم و کلیک میکنیم دوستان عزیز را یک بار اوکی کلیک میکنیم. شما تغییرات ببینید که خود پروژکت لاین ما شما به خط زرد و یک ذره ضخیم می باشه و همچنان قسمت های داخل گولایه یا کرو ما شما هم به رنگ سرخ می باشه. پروژکت لاین خود انتخاب میکنیم، میریم بالای ادیت پروفایل استایل و از این قسمت ما شما داریم لاین اکستنشنز. این هم میگیم یک رنگ زرد داشته باشه یا یک رنگ سبز داشته باشه.
ببینید که رنگ سبز خود اکستنشن لاین ما و شما رنگ سبز برش اعمال میشه که به این ترتیب میتونیم مشاهده بکنیم و مورد تحلیل قرار بدیم. خب دوست عزیز، کار ما از گلایه ها و از ادیتینگ خود پروژکت لاین خلاص شد. دوباره میایم گرید خود انتخاب میکنیم، رایت کلیک میایم بالای استایلش و از این قسمت میگیم گرافا به شکل پورا بیاید، یا را کلیک پاس میکنیم، اوکی کلیک میکنیم. شما ببینید که گرافای ما و شما دوباره پس جور شد. البته میتونیم که یا را هر قدر نزدیک بسازیم، مثلا این قدر نزدیک از بسازیم، یا هر قدر بالا بسازیم که قابل مشاهده باشه. اکثرا انجینر صاحبا که کار میکنن یا را به شکل نزدیک و خود سطح زمین قرار میتن، به این شکل و تفاوت نمیکنه. شما هر قسم که خوش داشتین میتونین که ایجاد بکنین و ببینین. خب دوست عزیز، ورتیکال جیومتری روش صحبت کردیم. حال در این قسمت ببینین ورتیکال جیومتری که مشخصات خود سوال تیردی برای ما میده، شما به یاد داشته باشین. ببینید که شکلش این قسمی است. ما میخوایم که ورتیکال جیومتری که با این اساس با خود سطح زمین یا با پروفیل طولی سرک ما ایجاد کردیم، میخوایم اد بکنیم بالای ورتیکال جیومتری که اصولا باید همه قسم دیزاین شود. پس بیاین باند خود انتخاب میکنیم، رایت کلیک میایم بالای پروفایل ویو پروپرتیز. از این قسمت دوست عزیز ببینید که ورتیکال جیومتری ما و شما عبارت از لاین می باشه که باید انتخاب شود. ورتیکال جیومتری یعنی لاین ما می باشه و بیاین از قسمت سرفیس کلیک بکنین. سرفیس میگم لیاوت یک انتخاب میکنیم یا لیاوت وانه. از این قسمت میگیم اوکی. شما ببینید که این به خط مستقیم تبدیل شد برای ما و شما که به این شکل مشاهده میکنین که ساحه مستقیم یا خط مستقیم می باشه. این ساحات عبارت از ساحات کریست ما و شما می باشه که یا فرو رفتگی می باشه و ساحات مستقیم ما و شما و همچنان این ساحات برآمدگی هم به شکل پارابول است که ساحات سگ ما و شما می باشه که مشخصاتش هم میتونیم که اد بکنیم. خب میریم بالای خود ادیتینگ ورتیکال جیومتری که چطور میتونیم ادیت بکنیم. باند خود انتخاب میکنیم، رایت کلیک میکنیم، میایم بالای پروپرتیز. ورتیکال جیومتری در این قسمت که شما میبینین بالای سیتینگش کلیک بکنین، میایم بالای سیتینگش کلیک میکنیم. از قسمت کمپوز لیبل میشه که نامش تغییر بدین یا کدام چیز سر نامش ایجاد بکنین، رنگش تغییر بدین و هر کاری که خواستین. ارتفاع باند، ارتفاع تکست باکس هست، عرض تکست باکس هست و بعضی مشخصات دیگر. در این قسمت که میبینید شما دوست عزیز، یکی اپ هل تانجانت داریم که تانجانت هایی رو میگه که یا مسیرهایی رو میگه که به شکل رو و بالا باشن، یعنی از ارتفاعات پایین به سمت ارتفاعات بلندتر در حرکت باشن. داون هل تانجانت برعکس از این گپ است، یعنی ساحات یا مسیرهایی است که از ارتفاعات بالا به طرف ارتفاعات پایین رو به حرکت باشن. کریست کرب یعنی ساحاتی که چقری می باشه یا فرو رفتگی می باشه و سگ کرب هم ساحاتی که برآمدگی یا به شکل قله می باشه در مسیر ما و شما که میایم بالای اپ هل تانجانت. در قسمت اپ هل تانجانت فول باید کلیک باشه. در این قسمت میایم بالای کمپوز لیبلش. بالای کمپوز لیبل وقتی میایم دوست عزیز ببینین که خود تانجانت ما و شما داریم، میایم بالای کانتنتش کلیک میکنیم، میبینیم که این عبارت از طولش میباشه، پس میگیم L مساوی است و این میگه که عبارت از طولش است. انتر کلیک میکنیم. میایم یگان تانجان گریدش هم میتونیم اد بکنیم، تانجان لنس چون لنسش داده شده میشه که تانجان گریدش اد بکنیم. انتخاب، پس این رو میگیم که G یا گریدش مساوی به اون گپ میشه، این رو هم انتخاب میکنیم. پس یک رنگ هم میایم برش یک رنگ مشخص میگیم رنگ زرد داشته باشه. به این اساس میگیم اوکی.
میایم بالای داون هیل تانجان، بالای کمپوز لیولش، بالای کانتنتش کلیک میکنیم. این هم طولش است، پس میگیم که L مساوی با اینو گپ میشه. و دیگه چیزی رو که اد میکنیم از این قسمت بین که چیزی رو که اد میکنیم یکی تانجان سلوپ لنسش میباشه که اد میکنیم، پس ایام اد شد تانجان سلوپ لنسش که میگیم که این عبارت از سلوپش است، سلوپ مساوی با اونو گپ میشه. ایرام میایم یک رنگ متفاوت‌تر برش میتیم، میگیم رنگ سرخ داشته باشه، پس اوکی کلیک، اوکی کلیک. در ساحات کریست دوست عزیز میایم بالای کمپوز لیولش، میایم بالای کانتنتش کلیک میکنیم و این هم لنسش برای ما داده شده، پس میگیم L مساوی به اینو میگه. و همچنان دیگر چیزی رو که بالای از این اد میکنیم دوست عزیز، میشه که گرید اوتش اد بکنیم، میشه که کارت تایپش اد بکنیم، یعنی نوعیتش اد بکنیم که عبارت از نوعیتش میباشه. میشه که لنسش اد بکنیم، میشه که هایت پوینت الیویشنش اد بکنیم، هایت پوینت استیشنش اد بکنیم، گرید چنجش اد میکنیم، میگیم گریدش مساوی میشه با این را از قسمت اد میکنیم. دیگه چیزی رو که بالای اد میکنیم دوست عزیز، کاولیو رو میتونیم اد بکنیم و همچنان مشخصاتی که نظر به پروژه سرگتان میشه اد بکنیم. فعلا دیگه چیز اد نمی کنیم. یک های پوینت اد میکنیم، های پوینت، و همچنان میگیم های پوینت یا میگیم HP مساوی میشه با های پوینت. کلش انتخاب میکنیم، میایم یک رنگ سبز برش میتیم، میگیم این وقت رنگ سبز ما، اوکی کلیک. و میایم بالای سگ کرفز، میایم بالای کمپوز لیبلش، میایم بالای کانتنتش. خود چیزی که برای ما شما داده شده عبارت از L یا طولش میباشه. نوعیتش میتونیم اد بکنیم، تایپ، کرب ریدیوسش میتونیم اد بکنیم، ریدیوسش اد کردیم در این قسمت، میایم در این قسمت کلیک میکنیم، R مساوی با ریدیوس یا شعاعش. دیگه پروفایل کرب لنس میتونیم اد بکنیم که موجود هست، پروفایل رادیوس اد بکنیم و همچنان هایت میتونیم اد بکنیم، یعنی ارتفاع دیدش میتونیم اد بکنیم. در این قسمت میگیم HH مساوی میشه با اونمو های هیتش یا ارتفاع دیدش. این هم مکمل انتخاب میکنیم، میایم یک رنگ سرخ برش میتیم و ایام میگیم صحیح شد و ایام صحیح شد، اوکی میکنیم. از این قسمت هم اوکی و این هم اوکی میکنیم. شما ببینین که در خود ورتیکال جیومتری ما و شما طولش مسیر مستقیم ما و شما طولش، و در این قسمت ببینید این ساحه رو بر ما میگه طولش 100 متر، شعاعش به این اساس و همچنان ارتفاع دیدش هم به این اساس می باشد. شعاعش خیلی زیاد می باشد چون دوست عزیز که این خود زیاد چقوری، یعنی زیاد ساحه ما و شما به شکل فرو رفته نمی باشد. پس به این اساس شما ببینید که طولش و این ساحه عبارت از طولش 100 متر است، نوعیتش کریست است، گریدش 0.13% و همچنان های پوینت هم ارتفاعش، های پوینتش یا نقاط ارتفاعیش 1769.41 متر می باشه و به همین اساس تمام ساحات ما و شما که میتونیم مشخصاتش به همون طریقی که اد کردیم ببینیم و قابل مشاهده هست برای ما و شما که میبینیم. خب دوست عزیز این بود از ادیتینگ ورتیکال جیومتری که بالای سوپر الیویشن و هاریزونتال جیومتری در ویدیوی بعدی صحبت خواهد کردیم. تا ویدیوی بعدی شما رو به خداوند پاک بنز میسپارم. ویدیوهای ما رو لایک بکنین و کامنت بگذارین و همراه دوستایتان شریک بسازین.